دخترها بیاید برای نوروزی و بهار شعر آغوش پر از یاسمن، خوش آمدی نوروز من. آراسته باغ و چمن، خوش آمدی نوروز من. مهری جوانی میزنی اندر زمینی قلب ها، با اشوه ها به یک سخن، خوش آمدی نوروز من. خیر مقدم ای بهاری نازنین، سر کشیدن جمع گلها از زمین. باز بلبل قصه بر لب آمده، بر دیار تاجیک مشرق زمین. چمن از بلبل و گلبرگ نوای دارد، عالم از طلعت نوروز صفای دارد. گل آوردم به مهمانی که گل آرد فراوانی، مریزان برگهایش را اگر تو قدری گل دانی. گل آوردم من از صحرا گلی نورسته ای زیبا، گو بین روی برا بو کن نمانی در پشیمانی. دخترها بیایید برای گلگردانی به محله می رویم. خوشگردان طبق پر کن و دست گردان، بیده بر دست گلگردان. بهاری نو مبارک باد، بهاری نو مبارک باد. نوروز شد و لاله خوشرنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد. مرغان هوا جمله بکردند پرواز، مرغی دل من از قفس تنگ برآمد. نوروز طرب افزا با حسن بهار آمد، با چهچه مرغان و گلبانگ هزار آمد. نوروز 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 نوروز، فرا آمد نو ایام نوروز. به هر جا بینگرم نوروز بینم، در این گه و در این شام و در این روز. دوستان جشن دل افروز مبارک باشد، نفسی تازه نوروز مبارک باشد. نوروز آمد دوستان بر سرزمین تاجیکان، بر سرزمین پاک ما نوروز گشت مهمان. بهار آمد گلی سوسن قطار آمد، به دهقان وقتی کار آمد. بهار آمد به نکروزی، به چنگلهای نوروزی، به پوش کرته زردوزی، به دستاقی زردوزی. بهاری لالزار آمد. نوروز به نوبهار کی می بینم، گلها را به 6 قطار کی می بینم. گلها را به 6 قطار در فصل بهار، دنیا را به یک قرار کی می بینم. نوروز دیار آمد، پیغام بهار آمد، در موسم کار آمد. نوروز مبارک باد.
نوروز یکی از محبوبترین جشن‌های تاریخی و فرهنگی ملت تاجیک بوده، همچون رمز آفرینش حیات، آغاز تازه زندگی از دوره‌های دور تا امروز رسیده است. جشن نوروز را در بعضی جاها عید سر سال و عید سال نو نیز میگویند. جشن نوروز ایامی برابر شدن شب و روز، هنگام احیای طبیعت و موسم کشت و کار می باشد. آره، نوروز علیه حسن سال بوده، محبت انسان را با فرده های طبیعت بیدار می کند. ای مردم آزاده، نوروز مبارک باد. ای عاشق دل داده، نوروز مبارک باد. این دل بخروش آید، الهام به جوش آید. دو بیت و سرواده، نوروز مبارک باد. ره جویم و ره پیما، دارم سفری دلها. ای هم سفری جاده، نوروز مبارک باد. پیغام خوش آمد، نوروز جهانی شد. ای نسل خدا داده، نوروز مبارک باد. نوروز مبارک باد. بهار آمد گلی سوسن قطر آمد، به دهقان وقت کار آمد، بهاری لاله‌زار آمد. بهار آمد به نکروزی، به چنگل‌های نوروزی، به پوشاقی زردوزی، بهاری لاله‌زار آمد. گل آوردم به مهمانی، که آورد گل فراوانی. مریزان برگ‌هایش را تو قدر گل اگر دانی. گل آوردم من از صحرا، گلی نورسته زیبا. ببین روی ورا بکن، نمانی در پشیمانی. سراپا اعتبار از آن، پیام از بهار از آن. آمد دمی گرم و گل افشانی. دلارا روی گل باشد، غنیمت بوی گل باشد. غنیمت مثل تو آخر، من و تو نیز میدانی. خوش آمدیم مهمانای عزیز به خانه ما امروز معرکه گوهربندان داریم. در ایام نوروزی این طفلک نوزاد اومده به خونمون مهمان. میشید که شما اپای جان یک دعا میدادیم برای این طفلک. بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدی دی بهار، خوش آمدی دی نوروز، خوش آمدی پای قدمی این طفلی نوزاد، خوش آمدی پای قدمی همین مهمانا. به تنی صحت، به عمر دراز، به وقت خوش، همه که پروردگار کریم امام بتیا و عمر دراز بتیا به کمال پیری برسانه. الله اکبر. کلین کنی بیارید کوثر جانه. اپا ای تاری بندمش؟ نه ای خیلی بندمش؟ نه ای خیلی بندم. علمگم بچمه علا جانم علایای آی گندم لاله میانی گندم لاله علایای علایای آی عاشق شدم و بچه پینگالایای علایای علایای های بچه قین گلبم و دل دارایای علایای علایای های آوازی خوش رو زبانی بلبل دارایای علمگم بچه ما علمگم کوثر ما علمگم جگر ما علمگم بچه ما علمگم بچه ما علمگم بچه ما علمگم جگر ما علمگم بچه ما پهلوانی مامه علا خوبش برای علمگم علایای علمگم علایای. بچم خوب برده بچه تا
بخی بچم گواره را گیر خونه بود را کار برو را که بچم دستر خونه را پرت و همسایه اومدم سال نوی عجم نوروز که عید بین‌المللی اعلان شد باز هم شاد و مسرور نمود. همکنون این جشن فرخنده را با شکوه و شهامت خاصه تجلیل میکنند. نوروز نشانه خوبی و پاکی، دوستی و همدلی و عید صفا و احیای طبیعت است. این عید بزرگ از دوره جمشید و کارمرز تا زمانی ما چندین مرحله های تاریخی را طی نموده تا به زمانی امروزه ما رسیده است. ما را میباید که با این میراث اجدادان خود بفخریم، چون که ارزگذاری به این جشن ملی ارزگذاری به رسم و رسوم گذشته می باشد. نوروز در این صحن چمن آمده است، با بوی گل و مشک و سمن آمده است. نوروز رسد جمله جهان زنده شود، بزم و طرب و صوت وطن آمده است. ای دختری تاجیک چکن پوشی بکن، وقتی چکن و روز چکن آمده است. و از اطلس زیبا که به بر کرده ای تو، آسایش و راحت بدن آمده است. صد بیت و غزل به وصف نوروز خوانیم، چون در دل ما تار سخن آمده است. یا نوروز آمد شاد باشیم، رها از غصه و فریاد باشیم، در این دنیای تنگی به مرتب برای همدیگر آزاد باشیم. نوروزی دیار آمد، پیغامی بهار آمد، در موسمی کار آمد. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد، همزیبی چمن نوروز، همزیبی وطن نوروز، در دشت و دمن نوروز، نوروز مبارک باد، نوروز مبارک.